الهی من قربونتون برم. نوه من اومد. سلام علیکم مادر جون. من مطمئن بودم که شما برمیگردین. اطمینان شما چطور ممکنه اشتباه ثابت بشه مادر جون؟ خیلی ازت ممنونم تارا جان. من این لطف تا هیچ وقت فراموش نمی کنم. دخترم تو منو یه عمر مدیون خودت کردی. نمیدونین وقتی نبودین چقدر بیقرارتون بودم. من خیلی شرمنده‌تونم مادر جون. لطفاً منو ببخشید. من اصلا نباید از اینجا میرفتم. حالا لطفاً بشینید دیگه، انقدر احساساتی نشید. من شدیداً به چای نیاز دارم چون خیلی بد سردردم شروع شده. خب زرین کجاست؟ نمیبینمش. زرین توی اتاق مهمونه. نصرت اومده واسه همین کنارشه. قربونت برم من. باشه من میرم صداش کنم. داداش فرهان لازم نیست برین چای درست کنین. بذارین اون پیش مادرش باشه. دستت درد نکنه. ممنون. در واقع من باید ازتون تشکر کنم. اگه شما اونجا به موقع نرسیده بودین من به زور شوهر کرده بودم. ببین تارا جان، هر اتفاقی افتاد و فراموش کن. چرا یه کاری نمی کنی؟ اون شیرینیه تو یخچالو با یه چای بیار. خانوادمون دوباره کنار همن نه؟ باید جشن بگیریم. تو چه جور زنی هستی؟ شوهرتو یه ذرم نمیتونی کنترل کنی؟ چی شده داداش یاور؟ شوهرت اومده بود تارا رو از اینجا با خودش برد. مگه هنوز خونه نرسیدن؟ چی؟ اما شما که اونو برای همیشه برده بودین، پس چرا گذاشتین برگرده؟ آره من خیلی سعی کردم فرهانو قانع کنم اما اصلا حرفمو گوش نکرد. من واقعا نمیفهمم. حتی میخواست دعوا و کتک کاری کنه. منظورتون چیه داداش یاور؟ والا جوری که اون دست تارا رو گرفت و از اینجا برد، به نظر من که بین دوتاشون خبراییه. خبریه؟ آره واسه همین بدون تردید اومد دنبالش. بعد تارا هم از خدا خواسته دستشو گرفت و رفتن. از من به تو نصیحت زرین، مراقب زندگیت باش. نکنه یه موقع هم خونت و هم شوهرت از دستت در برن. بقیه‌شو خودت بهتر میدونی. هر کاری صلاح میدونی انجام بده. خداحافظ. مامان، اون شکی که کرده بودم انگاری داره به واقعیت تبدیل میشه. تارا اینقدر زرنگه پسر خودش رو سلاح ساخته و میخواد شوهرمو بدزده. شوهر دزدیدن اینقدر کار آسونی نیست، وگرنه تا الان میتونست شوهرت رو بدزده. مقامی که توی این خونه و توی قلب فرهان داری هیچ کسی نمیتونه باهات مقابله کنه. و اما اون طرف تارا، اون یه زن بیوه و بیپناهه، به حمایت‌های شوهر تو زنده است. اما داداش یاور و حرفاش برم به درک. حرفاشو از گوشات بکش بیرون دختر. تو میخوای زندگیتو نگه داری یا میخوای شوهرتو تو سینی تقدیم مردم کنی؟ من چرا؟ فرهانم توی سینی تقدیم کسی کنم؟ پس درسته. اول از همین عادت غرغر کردنت رو یه ذره کنترلش کن. مامان خب چطوری کنترل کنم؟ تارا همش با مظلومیت میخواد توجه و دلسوزی فرهان رو جلب کنه و فرهان اون دنبال فرصته که اشکای اونو پاک کنه. من چطور خودم رو کنترل کنم؟ نه خاله، یه ذره براش مهم نیست، چون اون به جز ارسلان هیچ کسی رو دیگه نمیبینه. همش اونو توی بغلش میگیره و منو اینور و اونور پی کاراش میفرسته. برو شیشه شیرشو بیار، برو این کارو بکن، برو اون کارو بکن. من دیگه از این بچه خسته شدم. مامان یه چیزی بگید، چرا ساکت شدی؟ زمانی حرف میزنم که تو حاضر باشی به حرفام گوش بدی. زنی که خیلی جیغ جیغ کنه خیلی زود از قلب شوهرش بیرون میشه. زنی که خیلی جیغ جیغ کنه خیلی زود از قلب شوهرش بیرون میشه. واسه همین میگم 1000 بار فکر کن و حرف بزن. ساکت. حرفای منو با دقت گوش بده. از این که توی چشم بقیه آدم بده بشی بهتره که آدم خوبه بشی و انقدر بد رفتار کنی که اون حتی جرأت نداشته باشه به شوهرت شب نگاه کنه. مامان من چندین بار آدم خوبه شدم و دیدم هیچ فایده ای نداره. حرف زدن با تو انگار یاسین خوندن توی گوش خره. حرف هیچکی رو گوش نمیدی و فقط حرف خودتو میزنی. پس چرا من اینجا بشینم و الکی بخوام وقتمو تلف کنم؟ هر کاری دلت میخواد بکن، من میرم. مامان بعدن چای میخوریم. اول دهنمونو شیرین کن. امانت پسرم دوباره برگشته.
بسم الله. بده دخترم دهنمو شیرین کنم. مادر شیرینی نخورین، قندتون میره بالا. پسر جان امروز نمیتونی مانعم بشی. بذارین خوشحالی رو جشن بگیرم. تو هم دهنتو شیرین کن. یه خانواده شاد و کامل. اینا اصلا کمبود منو حس نمی‌کنن. حضور من براشون مهم نیست. الان تو اونجا وانستادی، بلکه اینجا وایستادی. همش تقصیر خودته. اگه عاقل بودی شوهرتو اینجور تنها ول نمی‌کردی. چرا اینجوری بهم نگاه میکنی؟ یالا برو و نشون بده که تو این خونه تو هم هستی. شما دوتا چرا اونجا ایستادی؟ بیاین بشینین و دهنتون رو شیرین کنین. ارسلانم به سلامتی دوباره برگشته. حتما. خاله باید دهن فرهانو شیرین کنین. ایشون نور چشمی خونه رو برگردوندن. حرفت درسته دخترم. با رفتنش این خونه خیلی خالی بود. باید هم خالی می بود. فسخلی توی دل همه خودشو جا کرده. مگه نه فرهان؟ من درست نمیگم؟ بدش به من. تو کاملا درست میگی. همین که ببینمش همه چیزو فراموش میکنم. من میرم وسایلمو توی اتاق بذارم.